حرف صاحب جدید گوش کنی. به پوتین حمله نکن. چی اینو میخوان تجزیه کنن کشور رو. بعد مثل که سر تو کونت خوب دقت نمی‌کنی. انگلیس الان برای چی داره میره پیش طالبان؟ چرا سفارتش واکنه؟ برای اینکه طالبان رو جناب آقای بایدن بیشرف کثافت بیناموس هواپیما و بودجه داد تا فردا انگلیسی‌ها سفارتشون واکنن مخ طالبان‌ها رو بزنن برای حمله به ایران. با تو سر تکانی چکونه بچه کپک نمیاری بیرون. تو سر تو برف نی. اگه سر تو برف باشه من ناراحت میشم. سر تو کونته.